ما با آمریکا الان مشکل میانجی وجود نداره. میانجی هست، پیام ها تبادل میشه، دیدگاه ها به هم دیگه میرسه. آنچه که مشکل هست، مشکل رویکردهای آمریکا هست که همچنان رویکرد قلدرمآبانه و زورگویی هست. جمهوری اسلامی نشون داده که زیر بار قلدری آمریکا نخواهد رفت و ما به هیچ وجه به زبان زور و فشار و تهدید پاسخ نمیدیم. آقای رئیس جمهور آمریکا هم بارها این رو امتحان کرده و دیده، توییت هایی رو زده، مطالبی رو که گفته که فرداش خودش جور دیگری بیان کرده. ما نه از تهدید میترسیم، نه زیر بار فشار خواهیم رفت، نه زبان نادرست رو تحمل میکنیم. ما یک سیاست اصولی داریم، به این سیاست اصولی خودمون ادامه میدیم. حفظ منافع مردم ایران، حفظ حقوق مردم ایران، حفظ حقوق ایران در تنگه هرمز، در منطقه خلیج فارس، اینها جزء اصول ما هست، اهداف ما هست. اینها رو دنبال میکنیم و از هیچ کسی هم نمیترسیم، از هیچ تهدیدی هم جا نمیزنیم تا وقتی که اهداف ما محقق نشه، خواسته های مردم ایران، خواسته های به حق مردم ایران محقق نشه. طبیعی هست که ما به حرکت خودمون ادامه میدیم. نیروهای مسلح ما در صحنه‌های نبرد مأموریت خودشون رو انجام میدن، دیپلمات‌های ما هم در صحنه دیپلماسی مأموریت خودشون رو انجام میدن و این دوتا مکمل هم دیگه هست. در طول جنگ 12 روزه و این جنگ 40 روزه و بعد از اون به نظرم ما شاهد یک نمونه تمام عیار از همکاری میدان و دیپلماسی بودیم. در به هر حال ماه‌های اخیر بحث خیابان هم به اون اضافه شده، رسانه‌ها هم کار خودشون رو انجام دادن. الحمدلله کشور با یک وحدت و همدلی بسیار خوبی در مقابل دشمنان خود